شبها که زهرا دعا کرده تا ما همه شیعه گردیم و بیتاب مولا. غلامی این خانواده دلیل و مراد خدا بوده از خلقت ما. وزیرت مشخص، امیرت مشخص، مکن دل ای دل، بزن دل به دریا. که دنیا به خسران عقبا نیرزد، به دوری ز اولاد زهرا نیرزد. و این زندگانی فانی، جوانی خوشی‌های امروز و اینجا، به افسوس بسیار فردا نیرزد. اگر عاشقانه هوادار یاری، اگر مخلصانه گرفتار یاری، اگر آبرو می‌گذاری به پایش، زمانم خریدار یاری. بگو چند جمعه گذشتی ز خوابم، چند داده در به شانه کشیدی غم سیرش را، و یا چون بقیه به سربار یاری. اگر یک نفر را به او وصل کردی، برای سپاهش به سردار یاری. به گریه شبی را سحر کردی یا نه، چه مقدار بی‌تاب و بیمار یاری. دل آشفته بودن دلیل کمی نیست، اگر بیقراری بدان یار یاری. و پایان این بیقراری بهشت است، بهشتی که سرخوش ز دیدار یاری. نسیم کرامت وزیدن گرفته و باران رحمت چکیدن گرفته. مبادا بدوزی نگاه دلت را به مردم که بازار یوسف فروشی در این دوره بد شنیدن گرفته. آموزشی درخشانی به زلف سیاه پریشان، به قلب رحیم گشت دریای داغ به چشمان از غصه گریان من. به لب‌های گرم علی یا علیش، به ذکر حسین و حسن جام مهدی، به دست کریم و نگاه رحیمش، به چشم امید فقیران مهدی. به حال نیاز و قنوت نمازش، به سبحان مهدی، به برق نگاه چراغ سیاهش، به عطر ملیح گریبان مهدی. به حج جمیلش، به جاه جلیلش، به صوت حجازی قرآن مهدی. به صبح عراق و شبانگاه شامش، به آهنگ سمت خراسان مهدی. به جان داده های مسیر عبورش، به شهر شهود شهیدان مهدی. مرا دائم الاشتیاقش بگردان، مرا سینه چاک فراقش بگردان. تفضل بفرما در این بنده بی سر و پا، مرا بردم و مردم با سفرهای سوی خراسان و شام و عراقش بگردان. ندیدم شهیدم دلارایی تو، به قربان اخلاق مولایی تو. تو خورشیدی و ذره پرورترینی، فدای سجده زهرایی تو. نداری به کویت ز من بی نواتر، ندیدم کریمی به تا
نداری گدایی به رسوایی من، ندیدم نگاری به زیبایی تو، نداری منی